زمانی که از جلوی نون فروشی رد میشیم عطرش دل آدمو میبره، پس چه بهتره که بیایم این نون رو در منزل درست کنیم و عطرش رو در فضای خانه پخش کنیم. سلام و درودی دوباره خدمت شما همراهان عزیز کانال خوشمزه. با یک خوشمزه دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. نان ساندویچی یا نان همبرگر. مواد لازم: شیر 1.5 لیوان، مخمر یا همون مایع خمیر خشک 2 قاشق غذاخوری، شکر 1 قاشق غذاخوری، روغن 1/3 لیوان، نمک 2 قاشق چایخوری، آرد 5 لیوان. خب ابتدا نصف لیوان شیر رو من داخل ظرف میریزم. حالا شیر داغون به اصطلاح که میخوایم یه مقدار گرمش کنیم، خیلی نه، برای که میخوایم مایع خمیرمون رو به عمل بیاریم. مایع خمیر رو اول تو ظرف مورد نظر میریزیم، شکر رو هم بهش اضافه میکنیم. مرحله بعدی، ببینید شیر نباید خیلی داغ بشه، یه مقدار کم زیاد نه رو حرارت میدیم و بعد میریزیم روی مایع خمیر و شکر. یه مقدار کمی به هم بزنید، خیلی نه، و روشو میپوشونیم، میذاریم تو دمای محیط آشپزخونه حدود 7 تا 10 دقیقه بمونه تا به عمل بیاد. ببینید کاملا پف کرده یا به عمل اومده. الان مرحله بعدی کار، اون 1 لیوان دیگه شیری که داشتیم میریزیم. اگر دوست داشته باشید میتونید از آب هم استفاده کنید، 1.5 لیوان آب استفاده کنید. الان من اینجا روغنم بهش اضافه میکنم و بعد نمک رو میریزیم. یک مقداری رو هم میزنیم. عزیزان اگر میخوان روغن استفاده نکنن میتونن، ولی بعد آرد رو باید کمتر بریزن. و این نکته دیگه، این نون لذیذ رو بهشون نمیده، خوش عطر رو بهشون نمیده، تفاوتش این میشه. الان اینجا من آرد دارم اضافه میکنم. آرد رو باید کم کم و با حوصله اضافه کنید، یه دفعه نریزین برای که خیلی خوش میشه نونتون. و سعی کنید آرد رو حتما الک کنید. من آرد رو 1 بار الک کردم، الان اینجا بار دوم. اگر بتونید 2 تا 3 بار الک کنید، اون نونی که دارید لطیفتر میشه و به اصطلاح پفکی تر. لیوان بعدی رو میریزیم. یه نکته که خیلی مهم هست و من بارها تکرار کردم، آردها با هم متفاوت هستن. حتی اگر برای یک کارخونه هم باشن، زمان تولیدشون فرق داره. وقتی شما یک زمان میگیرید اون آردو، احتمال داره دفعه بعدی اون کیفیتش با اون زمان فرق داشته باشه، به خاطر گلوتنی که داره. اون چسبندگی آرد خیلی مهم هستش، پس دقت کنید آرد رو با حوصله و کم کم اضافه کنید. این مقدار شیر و روغنی که من گفتم حدود 5 لیوان آرد میخواد. حالا شما برای همین میگم کم کم آرد رو اضافه کنید تا ببینید تا چه اندازه‌ای کافی میشه. الان من 4 رم ریختم. خب دیگه الان من با دست ورز میدم. این هم لیوان 5 هست. ببینید دقت کنید، دیگه خیلی با احتیاط باید بریزید اینو. الان حدوداً 5 لیوان شد، یعنی حدود 1 بند انگشت از سر لیوان کمتر من آردو ریختم داخلش. اگه دقت کنید همه لیوانو کامل نریختم. بعد دیگه الان رو سطح کار من اینو ورزش میدم.
اگه دقت کنید اون چسبندگی رو نداره. این برای ریختن آرد دقت کنید، این میزان آرد به اینجا رسید کافی هست. اینو کاملا ورز بدید. هرچی اینو بیشتر ورز بدین خمیرتون لطیفتر میشه و به همون نسبت نون لطیفتر و بهتری هم خواهیم داشت. خب الان این خمیر دیگه آماده هستش، باید استراحتش بدیم. یه مقدار کمی روغن میریزیم تاش. خب این خمیر رو ما میذاریم حدود 15 تا 20 دقیقه تو دمای آشپزخونه بمونه. خب ببینید این خمیر اگه دقت کنید حالت پفکی شده. این مرحله اول استراحت چه، به همین دلیل کمتر استراحت دادیم. این خمیر رو سطح کارتون یه ورز دیگه میدید. حالا اینو با کف دست پهنش کنید، از وردنه استفاده نکنید برای که پفش میخوابه. اینو شبیه یه دایره حالا درش میارید، با چاقو حالا یا کاردکی که دارید اینو برش میدید. با این میزان خمیری که من گفتم حدود 8 تا نون همبرگر میشه. اینو ما الان برش دادیم، تو دست چونه میگیریم و همونطوری که گفتیم میخوایم نونو داخل تابه روی گاز درست کنیم که برای همه عزیزان راحت باشه و خیلی هم سریع آماده میشه. این نون میتونید برای خانواده عزیزتون رو درست کنید. چونه ها رو میذاریم داخل تابه، بستگی به سایز تابتون هم داره. الان تابه من بزرگ هستش، حدود 30 سانت هست. من 5 تا رو میذارم داخل این دور تا دور و یه دونه هم وسط میذارم. خیلی به هم نچسبونید برای اینکه باید استراحت بعدی رو بهش بدیم و میچسبه به هم وقتی به عمل بیاد. 1 ساعت دیگه میذاریم اینو در محیط آشپزخونه بمونه که میشه استراحت آخرش. الان من اونجا تو اون تابه 6 تا نونو گذاشتم. میخوام یه مدل دیگه درست کنم که حالت حالا ساندویچی. به این صورت خیلی راحت، همونطور که گفتم با وردن این کارو انجام ندید، با دست با حوصله میتونید باز کنید، به خصوص که روغنم داره راحت این باز میشه. میتونید با قیچی یا حالا با چاقو روش مدلی هم بدید. دوباره در اینم میذاریم و میذاریم استراحت دومو بکنه. الان 1 ساعت شد. ببینید کاملا پف کرده، خمیرای ما آماده است که بذاریم روی گاز. اینم از این مدل، اینم کاملا پف کرده. خب شعله پخش کن اگر دارید میتونید بذارید و بعد تابه رو بذارید روش. و وقتی تابتون کاملا داغ شد زیرش رو خیلی کم کنید. اگر شعله پخش کن ندارید نگران نباشید، میتونید رو حرارت مستقیم هم بذارید، ولی باز خیلی باید شعله رو کم کنید و بیشتر دقت کنید که زیرش نسوزه. نکته دیگه، یا میتونید یک تابه ای رو بذارید زیر این تابتون به عنوان حالا شعله پخش کن استفاده کنید. خب مرحله اولی که روی گاز میذاریم حدود 16 دقیقه، بستگی به اون شعله گازتون هم داره. روی گاز میذارید، درش هم بر ندارید. ببینید کاملا پف کرده و داخلش هم کاملا میپزه. هیچ نگران نباشید که فکر کنید روی گازه و داخلش خام بمونه یا خمیر بشه. بعد از 16 دقیقه من اینو میخوام برش گردونم. میتونید یک کاغذ پوستی بذارید برای اینکه خیسه و نچسبه، یا یک بشقاب یا حالا در قابلمه یا تابه‌ای که دارین خیلی راحت اینو میتونید برش گردونید به این صورت. من یه پوستی رو روش میذارم برای اینکه الان بخار میکنه و اون نون خیس نشه. این یکی رو الان میخوایم برگردونیم، یعنی مرحله دوم پخت هست، داریم ما برمیگردونیم که اون طرفش هم به اصطلاح طلایی بشه. اینم باز به همین صورت. ببینید نون کاملا پخته و داخلش هم حالت پفکی داره که بعدا نشون خواهیم داد. مرحله دومو 5 تا 6 دقیقه رو حرارت کم دوباره میذارید که نونمون دیگه آماده میشه.
همراهان عزیز خسته نباشید از اینکه با ما همراه بودید. اینم از نونای ساندویچی یا همون نون همبرگر تابعی ما. خیلی راحت و سریع میتونید در منزل درست کنید و با عطری که در خانه پیچیده خانواده رو شاد کنید. در کنارش یک کوکو، کتلت یا حتی همبرگر یا حتی نون پنیر خیلی خوشمزه میشه. حتما اینو امتحان کنید. از اینکه با ما همراه بودید بسیار خوشحال هستم و اعتمادتون به ما بسیار سپاسگزار هستم. لطفاً برای حمایت بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید و به دیگر دوستانتون معرفی کنید. در ضمن زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنید برای اطلاع از آشپزی‌های بعدی ما. اگر سوال دارین برای من کامنت بذارین، حتما پاسخ خوب شما عزیزان خواهم بود. کانال خوشمزه مختص به خوشمزه و سبک و سیاق خوشمزه است. خدا نگهدار تا خوشمزه دیگر.